مادر، سیاهی مویت کجا شد؟ به شبها دادم. مادر، حسن نکویت کو؟ به دنیا دادم. مادر، خسته شدی؟ هرگز. شبها به من صبح جاویدان دنیا مایه حیاتم داد که آن فرزند من است. مادری مرا میشناسید؟ به تو مانند بود. او چگونه بود؟ همون گونه‌ای که تو هستی. شاید آدمان دروغ میگویند. من او را ندیدم. یگان نشانه اش را در یاد ندارم، ولی او را همیشه زنده پیش نظر میبینم. نه، آنها حقند. به شیر سفید مادر در دل وجود ما هستی مادر احیا می شود. زیر پا سنگ را برداشت و به طرف کودکان هوا دادنی شد، لیکن دستانش در آسمان معلق ماندند. او هم مادر بود. شاید طفلش به یاد آمد. قرض ما نزد مادر ناتمام است. از او همیشه قرض داریم. قرضدار مهربانی، محبت و پرستاری، قرضدار دنیا، قرضدار روزهای نیک و زندگی خوب، قرضدار خوشبخت. مادر ما را دو دست گیرا داده است تا دست دوست بفشاریم. دو چشم بینا داده است تا دنیا شناسیم. زبان گویا داده است تا سرود دل او به اولاد آدم بگوییم. دنیا در امانی نگه دارد. بهشت نقد روی گرمی مادر است که برای دیدنش هر صبح از خواب میخیزیم. سجده به امیدهای مادر میکنیم که آن همیشه سبز و هستی عدل و انصاف است. تعظیم به موی سفید مادر می نماییم که تمام بزرگان عالم پیش او کوچکند. ما به نوری که از روی طفلکم میریزد حسد مبر. آخر تو در آسمان ستاره داری و من در زمین کودک دارم. طفل نابینا مادر خود را به چشمان دل میبیند. او را از بویش با پلماسیدن دستچه های کوچکش میشناسد. ناخلفان بینایی هستند که به دو چشم بینا مادر خیش نشناسند. دستی که بوی طفل به آن نشسته دستی نرم و قوت بخش مادر است. در این دستان تقدیر آدم، تقدیر دنیاست. تصنع به چنین دستان مادر که بهر نیکی و خیرخواهی عمر به سوی فرزند دراز می شوند. چی بوی خاصه در طفلک نوزاد من. بوی خوش او در خانه هم عطر نایاب است. ای آن که با امید دیدن بهشت عمر زحمت کشیده ای. طفلک مرا نگر که حسن بهشت دارد و آغوش من پر از بوی بهشت است. طفلک من قدم‌های نخستین به زمین می‌گذارد. شادیانه ده ای زمین مادر بزرگوار. این نقش نو فرزند انسان برای توست. بگذار انجامش نیک باد. ما زندگی را به چه قیمت بزرگ احساس می‌کنیم. هر طفل برای مادر
زندگی نو است. گاهی آفت و بلا نام مادر به زبان میاریم. چه اجازه است در این نام که درد ما سبک می شود و آفت ما دور می گردد. به نظر مادر می نماید که فرزند او زیباترین، خوشبختترین دنیاست. او حق. کاشف این معنی، این حسیات عمیق و نازک تنها دل بزرگ مادر است که قانونهای آن به عاقل‌ترین عالم دنیا پنهان است. به چشم مادر که طفل نوزاد در آغوش دارد، همه چو طفل او خوب و زیبا میتابد. طفل کشاینده قلف خصلت‌های نجیب است. زن غنچه ناشکفته را میماند. به حسن او همه به طور خود بها میدهد. تنها فرزند حقیقت شکفتنی زن است. شاید کوهساران بلند هم زمان مادر بودند، وگرنه چرا از دل آنها چشمه و رودها جاری است تا عمر پیکر زمین پاک باشد. گناههای فرزند را تنها مادر میبخشد. آن همچو برف به کوه دل مادر میریزد که آفتاب بهارش آب میشود. روی مادرم را ندیده ام. احساس در دلم طغیان میکند که ماه تنها گرد مانند اوست. ورنه چرا هر شب او پسی تریزه من آمده مهربانی میکند؟ مادر درد و داغ 10 فرزند میکشد. با شادی و سرورش همراه است. لیکن گاه دل 10 فرزند به غنجایش غصه و غم یک مادر قادر نیست. گل یکتای بستانم، فروغی صبح خندانم، شباهنگی شبستانم، مقدس مادری جانم. تو فیضی خانه دلها، کلامت پند عاقلها، زی تو روییده کاملها، مقدس مادری جانم. همه بخت و برارم تو، صفای روزگارم تو، پناهم تو، مدارم تو، مقدس مادری جانم. تو را پیوند جان گفتم، شهنشاه زمان گفتم، جهان جاودان گفتم، مقدس مادری جانم. شمعی شام افروزم، تو بخت نیک و پیروزم، تو گلباغی، تو نوروزم، مقدس مادری جانم. مقدس مادری جانم.